هارپاگ نه دل آن را داشت که دستانش را به خون نوزادی بیگناه آلوده کند و نه جرأت آن که از فرمان قاطع آستیاگ سرپیچی کند. فرمانی که سرپیچی از آن به بهای سرش تمام می شد. پس بین دستور کشتن یا مردن نوزاد دستور دوم را انتخاب کرد. او کوه پایه های زاگرس را به یاد آورد. قلمرو مهرداد، چوپان گله های شاه. هارپاگ تصمیم گرفت بار این گناه سنگین را بر دوش این مرد بگذارد تا طبیعت وحشی دستور ناتمام شاه را تمام کند. کجا با این عجله مهرداد؟ سرورم، زنم، بچه زودتر از وقتش دارد می آید. تنهاست، باید بروم. فرمان شاه مهمتر از زایمان زن توست. بگیرش. این سبد را به وحشی ترین قسمت های کوهستان ببر و رها کن، جایی که گرگ ها زودتر بویش را بشنوند. اما این نوزاد است. زنده ماندن این نوزاد یعنی مرگ تو و ایل و تبارت. تمام شد سپاکو؟ او به دنیا آمد؟ نفس نکشید مهرداد، حتی یک بار هم نفس نکشید. مرده به دنیا آمد. صدای اوست. زنده شد؟ نه، او صدای عذاب وجدان آینده ماست. چه زیباست، مثل خورشید می درخشد. به او دل نبند زن، او حکم مرگ دارد. آستیاگ دستور داده در جنگل رهایش کنم. نه مهرداد، خدایان اگر پسرمان را گرفتند این یکی را فرستادند. کسی نمی فهمد. سربازان که چهره نوزاد را نمی شناسند. پسر مرده ما را به جای شاهزاده ببر. باشد، اما این راز در همین کلبه میماند. در خانه‌ای که بوی مرگ میداد زندگی به صدا درآمد و این گونه شد که شاهزاده پسر چوپان شد. او هدیه کوهستان است، پس نامش را آگراد می‌گذاریم. کار تمام است. سرما یا درندگان فرقی نمی کند. به وزیر هارپاگ گزارش دهید. فرمان شاه اجرا شد. خبر به قصر رسید که نوزاد مرده است. آستیاگ نفس راحتی کشید، ولی نمیدانست سرنوشت را نمی شود دفن کرد. به مادر داغ دیده گفتند که آستیاگ پشیمان شده و فرمان بازگشت فرزند به کاخ را داده است، اما در راه گرگ‌ها به کالسکه حمله کردند و نوزاد را با خود بردند. دروغی برای اینکه دختر از پدر متنفر نشود. غافل از اینکه شاهه تاک
حالا در دامن کوههای زاگرس ریشه دوانیده است. به شوهرت بگو فرزندمان مرده به دنیا آمد. نگذار داغ حمله گرگ‌ها آتش جنگ را بین ما روشن کند. اما من مطمئنم کوروش نمرده است. او برای من تا همیشه زنده است. و این گونه شد که شاه دختی که با ذوق وارد کاخ پدر شد با غم بزرگی از آن خارج شد. مرا به خاطر دل شکستم ببخش، مرا که از ندیدن تو خستم ببخش. اگر به انتظار تو نشستم هنوز، به دیگری اگر که دل نبستم ببخش. ببخش اگر که با خیال بودن تو زندم، اگر تو را نبردم از یاد. ببخش اگر که از امید دیدن تو گفتم، به آرزوی رفت برباد. تویی تمام ماجرا که رفتی، ولی مرا به حال خود نمیگذاری. سکوت قبل رفتنت، نماندنت ندیدنت، مرا به این جنون کشیده. چه حسرتیست بر دلم که از تمام بودنت، نبودنت به من رسیده. تویی تمام ماجرا که رفتی، ولی مرا به حال خود نمیگذاری. صدای قلب من چرا غمت نمیکشد مرا؟ چرا هنوز